یا حالت هم داشتی یه جست خاصی داشتی آره عجیب دیگه شریعتی چیزو بابا تو رو قرآن رو ولش کن. بابا من اینجوری نبودم عذابم ندید شما عذابم ندید ببین نه کلن ندید یعنی اگه یادت میرفت فاطمه این سومی بود چی شد مالزی و دیگه گیر گذاشته بود
مثلا روشنه تو سفره روشن میزنن تا تیره نگران اون بودم الان اینجا دکمه اکسیت نداره در بیاری؟ حالتون چطوره؟ بسی؟ شرمنده از سر کار اومدیم ما کشیدیم